مرکز اغلب گمراهی ها و جهالت های شیعه و بیدینی شیعه علمای شیعه شدند، مراجع شیعه شدند. من تنها از طلاب و اینا طلاب که غرب زده از اونا گلایه ندارم، از اونا گلایه ای نیست. علمای شیعه، علمای سنتی که خودشان را سنتی میدارن در این مسئله خیلی مسئولیت دارن، خیلی زیاد مسئولیت دارن. اون قدر که این آقایون مصلحت بیت خود، مصلحت مرجعیت خود را می اندیشن، 100 آیا به فکر ولایت امیرالمؤمنین علیه الصلاة والسلام و ولایت ائمه اطهار علیهم الصلاة والسلام هستن؟ کلا و ابدا نیستن، کلا و ابدا نیستن. همه فکر و ذکر اینها مرجعیت خودشان، مصلحت بیت خودشان که این چطور مقلدین بیشتر میشه، چطور وکلای ما بیشتر میشه، چطور خمس از فلان تجار چطور بکنیم، همش به این فکر و ذکر هستن اینا. فسقه فجره. خدا از شما بازخواست بکنه